سلام و عرض ادب به همه شما همراهان عزیز و شنونده های جویای آگاهی. خیلی خوشحالم که با یه اپیزود دیگه کنارتون هستم. این اپیزود هفتم از پلیلیست 3 حرفی ماست. به عزیزانی که تازه به جمع خانواده فراز اسکیلز اضافه شدن خوش آمد میگم و از رفقای قدیمی هم که با حضور مستمرشون به ما انرژی میدن صمیمانه تشکر میکنم. ما اینجا جمع شدیم چون باور داریم تنها راه تغییر کیفیت زندگی آگاهی، استمرار و ادامه دادنه. بذارید با یک سوال تکون دهنده این اپیزود رو شروع کنم. آیا حاضرید چشمتون رو بفروشید تا عینک بخرید؟ یا حاضرید پاتون رو بفروشید تا 5 جفت کفش گرون قیمت بخرید؟ خب احتمالا میگی این چه حرفیه، معلومه که نه. اما عزیز من، واقعیت اینه که خیلی از ما هر روز داریم دقیقاً همین کار رو با زندگیمون میکنیم. پس بدون معطلی بریم سراغ موضوعی که خیلی ها رو به نفس انداخته: حرص. باید واقع بین باشیم. خیلی ها حرص زدن رو با تلاش کردن اشتباه میگیرن. تلاش یعنی شما در هفته حدود 30 تا 50 ساعت کار مفید انجام میدید تا زندگیتون رو بسازید. اما حرص چیه؟ حرص یک بیماریه، یک اضطراب دائمی که اجازه نمیده شما در حال زندگی کنید. آدم حریص مدام نگران آینده‌ایه که هنوز نیومد و برای رسیدن به اون آینده حال خودش رو نابود میکنه. در واقع حرص مرز بین وسیله و هدف رو از بین میبره. پول، ماشین، ویلا وسیله هایی هستن برای راحتی زندگی، اما برای آدمی که گرفتار حرص شده همینها تبدیل به هدف میشن. طرف 30 جفت کفش میخره در حالی که فقط 2 تا پا داره، یا حرص میزنه که ماشین 1 میلیاردیشو بکنه 5 میلیارد و بعدش هم 10 میلیارد، فقط برای اینکه 4 نفر نگاش کنن. این آدم میخواد با وسایل و دارایی‌ها هویتی رو که در درون خودش نداره به بقیه ثابت کنه. بذار یک هشدار جدی رو بهتون بگم. زندگی پله پله است. وقتی میخواین 5 پله رو یکی کنید و یک دفعه بپرید دست و پاتون میشنه. دقیقاً همین اتفاقیه که حرص با زندگی شما میکنه. حالا میخوام تفاوت اصلی بین تلاش سازنده و حرص ویرانگر رو بگم. تلاش سازنده یعنی روی مسیر تمرکز کنید و از لحظه‌ای که در اون هستید لذت ببرید. اما حرص ویرانگر یعنی فقط و فقط روی نتیجه تمرکز کنید و مدام نگران آینده باشید. تلاش سازنده یعنی تعادل داشته باشید. گفتم مثلا حدود 30 تا 50 ساعت در هفته کار کنید. اما حرص ویرانگر بیوقفه از شما کار میخواد و حتی وقتی به رخت خواب میرید ذهنتون هنوز درگیر کاره. تلاش سازنده یعنی پله پله و با تداوم جلو برید. حرص ویرانگر یعنی بخواین 5 پله رو یک دفعه بپرید و دست به ریسک های احمقانه بزنید. تلاش سازنده یعنی پول رو برای زندگی بخواین، در صورتی که حرص ویرانگر یعنی زندگی کنید برای پول و برای اینکه به بقیه نشون بدید چی دارید. اما خب داستان همینجا تموم نمیشه. این حرص فقط توی ذهن شما نیست، بلکه داره کل سیستم بدنتون رو هم از کار میندازه. چرا؟ چون مغز شما وقتی در حالت حرص قرار میگیره دیگه مثل یک مغز سالم و منطقی عمل نمیکنه. وقتی شما دچار حرص و خشم ناشی از اون میشید بدنتون فکر میکنه با یک تهدید جدی و حیاتی روبرو شده. اون موقع است که سیستم هشدار داخلی مغز فعال میشه و هورمون‌های استرس مثل آدرنالین و کورتیزول رو وارد خون میکنه.
در نتیجه ضربان قلب بالا میره و فشار خون به شدت افزایش پیدا میکنه. نکته مهم اینجاست که در این شرایط بخشی از مغز که مرکز احساسات و هیجانات خامه کنترل رو به دست میگیره و همون بخشی که مسئول عقلانیت و مدیریت و تصمیم گیریه عملاً به خواب میره. یعنی چی؟ یعنی وقتی در حالت هرس قرار دارید ممکنه تبدیل بشید به یک آدم احمق که قدرت قضاوت درست رو نداره، تصمیم‌های اشتباه میگیره و به خودش آسیب میزنه. تپش قلب و افزایش فشار خون به خاطر ترشح آدرنالین برای مقابله با یک تهدید خیالی اتفاق میفته. تنگی نفس و لرزش دستها هم واکنش عصبی بدن به خاطر فوران گلوکز و آماده شدن برای حمله یا فراره. سردرد، بیخوابی و التهاب میتونه به دلیل بالا رفتن سطح کورتیزول و فشار وارد شدن به سیستم عصبی ایجاد بشه. تیک زدن رگ‌های سر یا صورت هم میتونه در اثر بالا رفتن ناگهانی فشار داخلی سر به دنبال عصبانیت و تنش اتفاق بیفته. وقتی مغز و بدن انقدر تحت فشار قرار میگیرن طبیعیه که روابط عاطفی و جنسی شما هم جزو اولین بخش‌هایی باشن که آسیب می‌بینن. خیلی از آقایون فکر میکنن اگر شبانه روز کار کنن و پول پارو کنن دارن به خانوادهشون خدمت میکنن. اما عزیز من، وقتی شما با خستگی شدید و ذهنی که هنوز درگیر قیمت ملک و چک فرداست به خونه برمیگردید، دیگه انرژی و رمقی برای صمیمیت باقی نمیمونه. خیلی از آقایون دچار سردی جنسی میشن و فکر میکنن این فقط یه خستگی ساده است، اما موضوع میتونه جدی‌تر از این حرفا باشه. استرس مزمنی که از حرص و فشار دائمی وجود میاد میتونه سطح تستوسترون رو پایین بیاره. وقتی هورمون مردانه کم باشه نه تنها میل و تمایل جنسی کاهش پیدا میکنه، بلکه آسیب‌های دیگه‌ای هم ممکنه به سلامت شما وارد کنه. شما دارید یک معامله شکست خورده رو انجام میدید. خوابتون رو میفروشید تا اتاق خواب بخرید. آرامشتون رو میفروشید تا ماشین گرونتر بخرید. چرا؟ برای اینکه توی یک مهمونی به 20 نفر دیگه که اصلاً براشون مهم نیستید نشون بدید چند تا ویلا دارید. این یعنی به جای زندگی کردن دارید جلوه‌گری میکنید. حالا سوال اصلی اینه، این همه حرص از کجا میاد؟ ریشش کجاست؟ ریشه خیلی از این حرص‌های بیمارگونه اغلب به عقده‌ها و محرومیت‌های گذشته برمیگرده. وقتی کسی در کودکی فقر یا حقارت مالی رو تجربه کرده باشه ممکنه در بزرگسالی بخواد با ولع و شدت زیاد اون خلا رو پر کنه. این آدم میخواد به خودش و بقیه ثابت کنه که من کسی هستم. اما واقعیت اینه که شما وارد محدوده اضطراب، افسردگی و خشم شدین. این مسیر به جای اینکه شما رو به آرامش برسونه ممکنه شما رو به جایی برسونه که حتی اگر صاحب 24 تا ویلا هم باشید باز شبها با بغض و نگرانی سرتون رو روی بالش بذارید. یادتون باشه پول وسیله است نه هدف. روزی که هدف رو با وسیله اشتباه گرفتید بازی زندگی رو باختید. عزیزان، جهان اندازه هاست. اگر میخواین از این چرخه مخرب بیرون بیاین باید آگاهانه ترمز رو بکشید. یاد بگیرید که پله پله جلو رفتن خیلی بهتر از اینه که بخواین 5 پله رو یک دفعه بپرید و دست و پاتون رو خورد کنید. موفقیت واقعی یعنی اینکه با تعادل و استمرار در مسیر درست حرکت کنید. و اما پیشنهاد ما برای شما،
اول قانون 30 تا 50 ساعت. خودتون رو موظف کنید که در هفته بیشتر از این مقدار کار نکنید. کار بیشتر یعنی فروختن جان به قیمت نان. دوم قانون لذت 24 ساعت. هر 24 ساعت یا نهایتاً هر 48 ساعت باید چند ساعت از وقتتون رو برای لذت خالص، تفریح، سینما، قدم زدن در پارک یا هر چیزی که واقعا حالتون رو خوب میکنه کنار بذارید. سوم چکاپ بیولوژیک. به متخصص مراجعه کنید و سطح هورمون‌ها به خصوص تستوسترون رو بررسی کنید. گاهی وقتها ریشه بی‌حوصلگی و بی انرژی بودن شما جسمیه و باید از نظر فیزیکی بررسی بشه. چهارم مشاوره روانشناسی برای حل عقده‌های گذشته و یاد گرفتن مهارت زندگی در حال. حتما با یه متخصص صحبت کنید. پنجم تغییر اولویت. از خودتون بپرسید در من چه میگذره، نه اینکه فقط بپرسید من چی دارم. مهم اینه که آروم و خوشحال باشید، نه اینکه تبدیل به انباری از وسایل و اشیای گرون قیمت بشید. یادتون نره که زندگی همین لحظه هاییه که دارید، نه اون ویلایی که قراره سال دیگه ساخته بشه. اگر بخوام همه این حرفا رو خلاصه کنم، باید یادتون باشه که حرص و طمع نه تنها جیب شما رو واقعا پر نمیکنه، بلکه آرامش و سلامتتون رو هم ازتون میگیره. بیاین به جای نمایش دادن واقعا زندگی کنیم. صمیمانه از تیم پشتیبانی و تولید محتوای فراز اسکیلز تشکر میکنم که برای آماده کردن این مباحث تلاش میکنن. از شما هم میخوام اگر این پادکست برات مفید بود، اون رو با کسانی که فکر میکنی در این دوی ماراتون حرص و طمع گیر افتادن ارسال کنید. برای همه شما دلی آروم، ذهنی رها و زندگی متعادل آرزو میکنم. تا اپیزود بعدی مراقب خودتون و آرامش درونتون باشید. پوینده باشین و پایدار.